روی این خاک قدم میزنم، در هوای پاک و سرشار از اکسیژن این سیاره نفس میکشم. از عطر گلهای روییده در این خاک لذت میبرم و آب گوارایی که از آسمان باریده است را می‌نوشم. افسوس که همه اینها موقتی است. بیشک روزی همه ما از این جهان می‌رویم، اما هیچ کس نمی‌داند پس از آن چه روی خواهد داد. آیا همه چیز تمام خواهد شد؟ آیا تمام هویت و توانایی هایی که در طول زندگی کسب کرده‌ام یک بار نیست میشوند؟ یعنی من و ما هیچ میشویم؟ این مشکل ترین و پیچیده ترین سؤالی است که هزاران سال است ذهن تمامی انسانها را به خود مشغول کرده. جهانی دیگر. کارگردان مازیار محمدی نژاد. با حضور مهدی فقیه. تصور زندگی بعد از مرگ در کلیه جوامع اولیه و تمدن‌ها وجود داشته است. از مصر تا آمریکای مرکزی و در سراسر جهان آثار بجامانده نشان می‌دهند که سوالات مربوط به مرگ مشغولیت اساسی ذهن بشر از بدو تاریخ بودند. آیا زندگی یک صحنه نمایش است؟ نمایشی اتفاقی که هیچ پشت صحنه‌ای ندارد. هیچ تهیه کننده، کارگردان و نمایشنامه‌ای وجود ندارد. هر طور که دلمان بخواهد بازی می‌کنیم و به ناگاه خارج می‌شویم و همه چیز تمام می‌شود، و یا واقعیتی عمیق پشت این نمایش زندگی است که ما از آن بی‌خبریم. ادیان الهی وجود جهان پس از مرگ را قطعی و غیر قابل انکار می‌دانند. ایمان به رستاخیز زیربنای جهان بینی این ادیان را تشکیل می‌دهد. اما تاکنون دانش بشری هیچ گونه شاهدی مبنی بر تایید این ادعا نیافته است. به جرأت می‌توان گفت که پس از مسئله وجود خدا، بزرگترین شکاف بین علم و دین مسئله قیامت است. در بهشت نهرهایی از آب صاف و خالص که بدبو نشده و نهرهایی از شیر که طعم آن دگرگون نگشته و نهرهایی از شراب که مایه لذت نوشندگان است و نهرهایی از عسل مصفاست و برای آنها در آن از همه انواع میوه ها وجود دارد. آمرزشی است از سوی پروردگارشان. آیا اینها همانند کسانی هستند که همیشه در آتش دوزخند و از آب جوشان نوشانده می شوند که اندرونشان را از هم متلاشی می کند؟ اگر وجود بهشت حقیقت داشته باشه، آیا درست مثل باغ‌های معمولیه با جوی شیر و شراب و عسل و زنان زیبا؟
قطعا اینطوری نیست، چون خود قرآن هم بارها تاکید کرده که اینها همه تمثیل و تشبیه هم. در واقع به نظر میرسه که قرآن خواسته چیزی رو برای مردم و مخاطبین عادی توصیف کنه که اونها از درکش عاجزن. برای همین از تمثیل استفاده کرده. اما آیا دانش امروزی بشر قادر به کشف حقیقت این تشبیه و تمثیل ها هست؟ آیا اصولاً بررسی صحت و سقم وجود آخرت در حوزه علوم تجربی بشر می‌گنجه؟ من امروز میخوام به ملاقات محققی برم که عمر خودش رو صرف درک آیاتی از قرآن کرده که به علوم تجربی اشاره دارن. اون آثار زیادی در این زمینه منتشر کرده. دکتر کریم رستگار. از او پرسیدم نظر قرآن در مورد جهان پس از مرگ چیه؟ آیا قرآن گره‌ای از این اسرار کشف نشده واسه ما باز میکنه یا نه؟ آیا پاسخی روشن به سوالات زندگی بعد از مرگ که این همه ذهن بشر رو به خودش مشغول کرده داره؟ برای پی بردن به پاسخ این سوال که قرآن چه توضیحی در مورد چگونگی زندگی بعد از مرگ و جهان آخرت داره، اول باید سازوکار جهان کنونی رو بشناسیم، چون قرآن جهان آخرت رو دقیقاً ادامه جهان کنونی میدونه. قرآن هدف از خلقت کل کائنات، منظومه شمسی، زمین، حیات و انسان را زندگی آخرت می‌داند. از نظر قرآن دنیا و آخرت به صورت مجموعه‌ای پیوسته و مرتبط با یکدیگرند، گویی که از یک تکامل مداوم و هدفمند سخن می‌گوید. تکاملی از هیچ تا به اعلاترین درجه عرش کبریایی. پس از ارائه نظریه نسبیت عام اینشتین و کشف گسترده شدن فضا به وسیله ادوین هابل در اوایل قرن گذشته، فرضیه انفجار بزرگ در ایجاد جهان به وسیله کیهانشناسان مطرح شد. در نیمه دوم قرن 20 دانشمندان امواجی کیهانی را کشف کردند که رد پای انفجار اولیه جهان بودند. با این کشف فرضیه انفجار بزرگ به حقیقتی علمی تبدیل گردید. امروزه کیهانشناسان معتقدند که جهان در ابتدا نطفه‌ای بسیار بسیار کوچک بوده است که به صورتی منفجر شده و متورم شده است و در طی مراحلی ساختار کنونی جهان را ایجاد کرده است. در ابتدای تورم فضا با سرعتی بسیار زیاد و در کسر بسیار کوچکی از ثانیه گسترش می‌یابد. اما در مراحل بعد سرعت گسترش به تدریج کم می‌شود. اما آنچه حیرت دانشمندان را برانگیخت، کشفیات اخیر بود که نشان می‌داد سرعت گسترش فضا در چند میلیارد سال اخیر نه تنها کم نشده، بلکه در حال افزایش است. از این رو دانشمندان کل جهان را به شکل شیپور ترسیم می‌کنند. در پاسخ به این سوال که چه نیرویی باعث گسترش روزافزون فضا می‌گردد، دانشمندان نظریه انرژی تاریک را مطرح کردند. انرژی اسرارآمیزی که برخلاف جهت نیروی گرانش باعث گسترش جهان می‌شود. آسمان را به نیرویی بنا کردیم و همواره آن را گسترش می‌دهیم. بر اساس این یافته‌ها تصویر کلی که دانشمندان از خلقت جهان دارند بسیار شبیه به یک شیپوره. قرآن هم دقیقاً خلقت رو به دمیده شدن در شیپور تشبیه کرده. تمثیلی به غایت زیبا و در این حال دقیق که به جای خود یکی از بزرگترین معجزات قرآنه. نه تنها قرآن بلکه دیگر ادیان الهی نیز برای خلق عالم تمثیل دمیده شدن در شیپور را به کار بردند. قرآن خلقت جهان را در 6 مرحله دانسته. 4 مرحله خلقت آسمان ها و 2 مرحله خلقت زمین. شرح مراحل خلقت آسمان ها از انفجار بزرگ تا زمان کنونی در سوره والعادیات ذکر شده است. قرآن مرحله اول خلقت گیتی رو به نفس شدید اسب‌های تندرو تشبیه میکنه. قسم به دور شوندگان، همانند نفس زدن اسب‌های تندرو
این مرحله همان انفجار بزرگ و تورم گیتی است که به نفس شدید اسب تشبیه شد. قرآن مرحله دوم رو برافروزندگان و پوشندگان آتش ضمن برخورد توصیف میکنه. جهان در این مرحله به اصطلاح دانشمندان سوپ داغ تشعشعات و ذرات بنیادی است. در این مرحله که حدود 380,000 سال طول میکشد، ذرات بنیادی در برخورد با یکدیگر به انرژی و انرژی ها به ذره تبدیل می‌گردند. قرآن مرحله سوم رو با عنوان فروربندگان تا طلوع صبح توصیف میکنه. طلوع صبح تمثیلی زیباست از پیدایش نخستین ستارگان. در پایان مرحله دوم و آغاز مرحله سوم، اتم‌های سبک هیدروژن و هلیوم پدید می‌آیند. ابرهای تاریک هیدروژنی با کم شدن حرارت به تدریج در هم فرو رفته نخستین ستارگان را ایجاد می‌کنند. تولد ستارگان پایان شب یا همان طلوع صبح گیتی است. دوره چهارم رو قرآن اینچنین توصیف میکنه: در نتیجه گرد و خاکی را بپراکنند و در وسط جمع گردند. ستارگان مانند راکتورهای اتمی عظیمی هستند که در طی زندگی عناصر مختلف را در درون خود ایجاد می کنند. در زمان مرگ ستاره این عناصر به صورت گرد و غبار در اطراف پراکنده می شوند و هسته‌ای در وسط آن غبار جمع می گردند. در هنگام مرگ بزرگترین ستارگان در اثر یک انفجار عظیم به سوپرنوا تبدیل می شوند و مواد درونی آنها به اطراف پراکنده می شود که با ورود به درون سحابی ها موجب ایجاد منظومه ها از جمله منظومه شمسی و زمین می گردند. قرآن دقیقاً به همین فرایند برای خلقت منظومه شمسی اشاره کرده است. این کتاب شکل گیری زمین را نیز در دو مرحله ذکر کرده. مرحله دفع به معنی پرتاب شدن جسمی که مواد اطراف را به خود گرفته و بزرگ می شود و تحف به معنی بزرگ شدن زمین در اثر اضافه شدن مواد اطراف به آن است. بال فرشتگان، تمثیل زیبای دیگری از اشارات قرآن که دکتر رستگار از آن به عنوان کلیدی برای یافتن اشارات شگفت‌انگیز قرآن استفاده کرده است. سازوکار کلیه پدیده‌ها در جهان ما بر اساس عملکرد 4 نیروی اصلی، یعنی گرانش، الکترومغناطیس، هسته‌ای ضعیف و هسته‌ای قوی هستند. دانشمندان فیزیک دریافتند که شکل عملکرد این نیروها بر اساس اصول تقارن است. بالهای این پروانه تقارن آینه‌ای دارد. این گل دارای تقارنی محوری و کلی است، به طوری که اگر کل آن را حول محوری که از مرکز آن می‌گذرد بچرخانیم، تغییری در خصوصیاتش ایجاد نمی‌شود. تقارن کلی به این معناست که تغییر در وضعیت کلی یک سیستم باعث تغییر در خصوصیات آن سیستم نمی شود. اما تقارن نیروها تقارن محلی است. تقارن محلی به این صورت است که هر گونه تغییر در وضعیت یک سیستم باعث تغییر در خصوصیات آن سیستم نمی شود. وجود تقارن محلی در یک سیستم نشانه وجود یک نیرو در آن است. درست مانند یک بادکنک که اگر فشرده شود مجدداً به حالت اولیه خود باز خواهد گشت. نیروها در جهان فیزیکی عامل مقاومت سیستم در برابر تغییرات و حفظ خصوصیات آن هستند. هر کدام از نیروها تعداد مشخصی تقارن دارند. نیروی گرانش 2 تقارن، نیروی الکترومغناطیس و هسته‌ای ضعیف هر کدام 3 تقارن و نیروی هسته‌ای قوی 4 تقارن دارد. قرآن نیروهای طبیعت و ملائکه یا فرشتگان نامیده.
و تقارن نیروها رو به بالهای فرشتگان تشبیه کرده. سپاس خدای را که پدید آورنده آسمان و زمین است و فرشتگان را که دارای بالهای دوگانه، سگانه و چارگانه اند پیام آورنده قرار داده است. اشاره به تعداد بالهای فرشتگان و آن هم دقیقاً منطبق با تعداد تقارن‌های نیروهای جهان فیزیکی بسیار تأمل برانگیز است. در واقع خلقت خداوند بر پایه این 4 نیرو قرار داره. خداوند این 4 پایه رو کرسی خود که آسمان‌ها و زمین بر آن قرار دارند توصیف میکنه. کرسی او آسمان‌ها و زمین را در بر گرفته است و نگهداری آنها برای او دشوار نیست. پیچیدگی جهان ناشی از افزایش تقارن نیروهاست. در زمان انفجار بزرگ یک نیرو بیشتر در جهان وجود نداشت. به همین دلیل جهان پیچیدگی اندکی داشت. اما در زمان بسیار کوتاهی پس از آن نیروهای 4گانه یکی پس از دیگری پدید آمدند و جهان به تدریج آنقدر پیچیده شد تا به وضعیت کنونی رسید. اما آیا این تکامل فیزیکی جهان بر اساس تقارن 4 نیرو در همین مرحله به پایان رسیده است؟ دکتر رستگار معتقد است که این چنین نیست. او نیروهای جدیدتری را در شکل گیری جهان امروز ما دخیل می‌داند. تقارن‌هایی که از آنها به عنوان نیروهای حیات نام می‌برد. خداوند سازوکار و تکامل حیات رو به عرش خود تشبیه کرده. قرآن در آیات متعدد نسبت به شکل‌گیری عرش پس از خلقت آسمان‌ها و زمین اشاره داره. آن خدایی که آسمان‌ها و زمین و هرچی بین آنهاست را در 6 روز بیافرید، سپس به عمارت عرش پرداخت. و او کسی است که آسمان‌ها و زمین را در 6 روز آفرید و عرش او بر آب قرار داشت. اصلا عرش یعنی چی؟ چیزی که از نظر قرآن اینقدر اهمیت داره. از لحاظ لغوی عرش به معنای تخت پادشاهیه. مردمان در گذشته فکر می‌کردن منظور از عرش الهی تختیه که در آسمون ها وجود داره و البته صاحب نظران اون رو معادل پله‌های معرفت الهی می‌دونستن. بارگاه پادشاهان از کرسی و عرش تشکیل شده است. کرسی سکویی است 4 گوش و عرش تختی است پلکانی که بر روی آن قرار دارد. بر روی عرش سقفی است که سایبان پادشاه است. دکتر رستگار معتقد است که کرسی خدا جهان فیزیکی یعنی آسمان ها و زمین است و عرش خدا جهان حیاتی بر روی زمین است و سایبان آن 7 آسمان یا همان 7 لایه اتمسفر کره زمین است که از حیات محافظت می کند. تمثیلی زیبا و دقیق از نظام حاکم بر کل جهان آفرینش. عرش به ساختاری پلکانی و بالا رونده میگن. خلقت چه چیز بعد از خلقت آسمان ها و زمین شروع شده که چنین وضعیتی داشته؟ یعنی هم پلکانی باشه و هم پایه اون ابتدا بر آب بوده. هیچ چیزی جز حیات چنین خصوصیتی نداره. دکتر رستگار معتقد است که منظور از کرسی جهان فیزیکی است و منظور از عرش حیات است. عرش ساختاری پلکانی است که به تدریج بالا می رود. حیات هم درست دارای چنین خصوصیاتی است که به تدریج و در 4 پله تکامل یافته و پیچیده تر شده است. وجود تقارن محدود به نیروهای فیزیکی نیست. حیات هم تقارن‌های خاص خودش رو داره. دیدیم که تقارن مقاومت در برابر تغییراتیه که نظم درونی یک سیستم رو تهدید میکنه. مثل همین بادکنک که اگه من فشارش بدم و بعد رهاش کنم دوباره به حالت اول خودش برمیگرده، یعنی نظم درونی خودش رو پیدا میکنه. در واقع تقارن قدرت مقابله با آنتروپی یا بی‌نظمی در سیستم است. بی‌نظمی پدیده‌ای که باعث مرگ و نابودی حیات می شود. قرآن از 4 مرحله در تکامل حیات نام می برد. یعنی عرش دارای 4 پله است.
با دقت به این 4 مرحله می‌بینیم که در هر کدام یک نیروی حیاتی با تقارنی جدید به مرحله قبل اضافه شده. با افزوده شدن هر تقارن، هم نظام و هم ساختار جهان حیاتی تکامل یافته، پیچیده و پیچیده تر می شود. قرآن مرحله اول را نطفه می نامد. نطفه به معنی قطره کوچک، تمثیلی از ساختار تک‌سلولی های ساده پروکاریوت است که کار اصلی آنها متابولیسم و هموستاز است. این نوع حیات ساده غیر از 4 تقارن جهان فیزیکی، یک تقارن جدید را در خود دارد.